سلام، من هلی هستم و شما دارین به اپیزود 20 پادکست هلی تاک گوش میدین. تو پادکست هلی تاک درباره موضوعات و مهارت‌هایی صحبت میکنیم که فارغ از اینکه شما چند سالتونه، شغلتون چیه، هدفتون چیه، میتونه بهتون کمک بکنه تا در مسیر موفقیت قرار بگیرین، پیشرفت کنین و در نهایت سطح رضایتتون رو از زندگی بالاتر ببرین. موضوع این اپیزود چشمانداز فردیه. یکی از رمزای موفقیت داشتن ویژن که میتونیم تو فارسی بهش بگیم چشمانداز شفاف و واضحه. اگه موقع هدف گذاری نمیدونین چی میخواین یا چه هدفی دارین، اگر که سختی‌های مسیر رسیدن به اهدافتون سریع شما رو دلسرد میکنن، اگر سریع انگیزتون رو از دست میدین، اگه ذهنتون متمرکز نیست و مدام از این شاخه به اون شاخه میپرین و اگه از فرصت هاتون به درستی استفاده نمی کنین، این اپیزود میتونه بهتون حسابی کمک بکنه. تو این اپیزود قراره براتون از اهمیت داشتن چشمانداز بگم و نقشش در رسیدن به هدفاتون. حقیقتشو بهتون بگم، تا قبل از شروع کمپ هدف دارم و کمک کردم بهتون برای اینکه هدف گذاری بکنیم برای سال جدید، فکر نمی کردم که خیلیاتون با مقوله چشمانداز و اهمیتش آشنا نباشین. خلاصه با توجه به سوالای خیلی زیادی که توی لایوهای نوروزی ازتون دریافت کردم و همچنین با توجه به بازخوردایی که ازتون گرفتم، فکر کردم چه وقتی بهتر از الان که درباره چشمانداز و اهمیتش صحبت بکنیم. پس اول با یه تعریف خیلی ساده از چشمانداز شروع می‌کنیم و یکم بعد درباره هدف گذاری و برنامه‌ریزی میگیم. بعدم بهتون یه ابزار خیلی قدرتمند رو معرفی میکنم. یه صدای مهمون عزیزم داریم که از تجربهش از استفاده از اون ابزار میگه براتون. آماده این؟ بزن بریم. ویژن که در فارسی میتونیم ترجمهش کنیم چشمانداز، در واقع یه تصویر ذهنی از خودتون در آینده است. یه چشمانداز شفاف به شما کمک میکنه به آرزوهاتون جامعه عمل بپوشونین و به اهدافتون برسین. چشمانداز هنر دیدن آینده‌ایه که میخوایم برای خودمون رقم بزنیم. چشمانداز در واقع میاد حال و آینده شما رو به هم پیوند میزنه. چشمانداز در شما ایجاد تعهد میکنه که از من امروزتون بخواین که من فردای بهتر از اون چیزی که هستین رو بسازه. چشمانداز بهتون کمک میکنه که انگیزه پیدا کنین و سطح انگیزتون هم بالا نگه دارین. علاوه بر این بهتون کمک میکنه که تمرکز ذهنی بالایی داشته باشین و به فعالیت‌های روزانه‌تون جهت و معنا ببخشین. همونطور که بارها گفتم، من یه آدم ویژوالایزرم و سعی میکنم برای این دست از مفاهیم همیشه یه مثال خارجی تو دنیای خودمون پیدا بکنم تا درکشون بهتر بشه. برای همین میخوام چشمانداز رو با یه چیزی تشبیه بکنم که بیشتر جا بیفته. یه لحظه تصور کنین که بهتون یه پازل 5000 تیکه‌ای هدیه دادن، ولی روی جعبه پازل هیچ تصویری از طرح نهایی پازل نیست. یعنی شما نمیدونین با کنار هم قرار دادن اون 5000 تیکه قراره چه تصویری بسازین. فکر میکنین نتیجه چی میشه؟ بیاین خوشبین باشیم. فکر کنیم تصمیم میگیرید پازلا رو با وجود این که هیچ تصوری از اون تصویر نهاییش ندارین بسازین. احتمالا شما بین اون 5000 تیکه پازل گم میشین. اگه خیلی حرفه‌ای باشین یا شاید هم خیلی خوش شانس باشین، میتونین یه سری از این تیکه ها رو کنار هم قرار بدین. مطمئناً هم قرار دادن همون چند تا تیکه کنار هم دیگه کلی ازتون زمان و انرژی میبره. ولی خب میدونین یه جای کار میبرین، بی خیال میشین، نهایتاً هم موفق نمیشین و ناامید میشین. چشمانداز دقیقاً حکم اون تصویر نهایی پازل رو داره که روی جعبه پازل چاپ شده.
تصویری که بهتون ایده میده چطوری اون 5000 قطعه رو کنار همدیگه بچینین تا اون تصویر رو بسازین. تصویری که هر جا بین انتخاب قطعه ها و قرار دادنشون تو جای درستشون شک کنین، میتونین به اون تصویر مراجعه کنین تا راه درست رو بهتون نشون بده. تک تک ماها تو زندگیمون هزاران انتخاب داریم. انتخاب اینکه چه حرفه‌ای رو انتخاب کنیم، چی بخوریم، چه تفریحی کنیم، چه کتابی بخونیم، چه فیلمی ببینیم، با چه کسایی رفت و آمد کنیم و دوست بشیم، بچه‌دار بشیم یا نشیم، مهاجرت بکنیم یا نکنیم و. چشمانداز اون تصویر راهنمایی هست که به ما کمک میکنه از بین هزاران گزینه کدومو انتخاب بکنیم. هرچی زودتر به اهمیت داشتن چشمانداز پی ببریم و برای خودمون چشمانداز ترسیم کنیم، فرصت و زمان بیشتری داریم تا از توانایی‌ها و استعدادامون تو مسیر درستشون استفاده کنیم و پیشرفت کنیم. البته همینجا بهتون بگم که ترسیم چشمانداز خودش یه هنره و مهمه که چشمانداز درستی ترسیم بکنیم. خب حتما تا اینجا شیفته چشمانداز شدین و اگه تا حالا برای خودتون چشمانداز ترسیم نکردین، تشویق شدین که سریعا دست به کار بشین. پس بذارین همینجا یکم براتون از ویژگی‌های یه چشمانداز مناسب بگم. چشمانداز مناسب چشماندازیه که اول از همه قابل تصور باشه. دو اینکه قابل دستیابی باشه یا اصطلاحاً تخیلی نباشه. سوم اینکه روشن و شفاف باشه ولی در عین حالم انعطاف پذیر باشه. چهارم اینی که باید برای شخص شما جذاب و خواستنی باشه. دقت کنین، برای شخص شما. قرار نیست چشمانداز شما برای دوستاتون جذاب باشه، برای لزوما جامعه جذاب باشه. این چشمانداز شماست، پس باید برای شما جذاب و خواستنی باشه. پنجم اینکه به شما امید و انگیزه بده تا برای رسیدن به اون چشماندازتون قدم بردارین. و ششم اینکه با ارزش هاتون همراستا باشه. پس اگه بخوایم یه جمع‌بندی بکنیم، چشمانداز در واقع من آینده شما رو بهتون نشون میده و به من امروزتون کمک میکنه تا خودش رو به اون من آیندهتون برسونه. من آینده در آینده‌ای دور. یه لحظه تصورش کنین. تصور کن اگه حتی تصور کردنش سخته، جهانی که هر انسانی تو اون خوشبخته. چیزی که شما رو در ساختن چشماندازتون کمک میکنه جواب دادن به یک سری سوالاست. جواب به اینکه چرا به دنیا اومدم و قراره چه کاری انجام بدم. به چند جنبه از زندگیتون فکر کنین و بنویسین من آینده شما تو این زمینه ها چجوریه. توی زمینه سلامتی، تو زمینه روابطش، تو زمینه مالی، تو زمینه رشد فردی و توی زمینه حرفه‌ای و کارش. جواب دادن به این سوالا آسون نیست. انتظار نداشته باشین جوابش رو تو جیبتون پیدا کنین یا مثلا همین اپیزود تا پایانش بهتون جواب این سوالا رو بده. ولی بهتون قول میدم اگه برای پیدا کردن جواب این سوال خودتون رو بهتر بشناسین، ارزش هاتون و چرایی پشت اونها رو بشناسین، به تمایلات درونی و علایق خودتون، مهارتاتون، آرزوهاتون و خواسته هاتون توجه کنین، راحت تر میتونین جواب این سوال مهمم پیدا کنین و نهایتاً چشمانداز منحصر به فردتون رو ترسیم کنین. پس با چرا شروع کنین. یه توصیه هم براتون دارم. هر وقت شروع کردین به ترسیم چشماندازتون، شدیداً از ترسیم چشمانداز غیر منعطف بپرهیزین. یعنی چی؟ یعنی یه تصویر ذهنی از آیندهتون بسازین ولی جزئیاتش رو خیلی ترسیم نکنین. مثلا با چشماندازتون به این نتیجه برسین که قراره یه دیوار آجوری بسازین. یه تصویر کلی از اون دیوار آجوری تو ذهنتون داشته باشین، ولی هر لحظه با در نظر داشتن تصویر کلی فقط روی آجر تو دستتون و چند تا آجر بعدی تمرکز کنین.
برای ترسیم کردن چشمانداز یه تکنیک هست به اسم چرخ زندگی که میتونه خیلی بهتون کمک کنه. حالا این چرخ زندگی چیه؟ چرخ زندگی در واقع یه دایره است. تصور کنین یه پیتزایی که برش خورده و هر برشش یه وجهی از زندگی شما رو داره نشون میده. ورژن‌های مختلفی داره ولی میشه به این چند موردی که میگم اکتفا بکنیم. یکی از اون برش‌ها سلامتیه که شامل سلامتی فیزیکی و روانیه. یکی از برش‌ها روابطه که روابط عاطفی شما با پارتنرتون میتونه باشه، روابطتون با اعضای خانواده‌تون، دوستاتون و افراد جامعه. یکیش مسائل معنویه که برمیگرده به ارتباط شما با معنویات. مسائل مالیه که رابطه شما با مادیات و مدیریت اونها رو نشون میده. یه برش دیگهش حرفه و کاره و یه برش دیگه رشد فردیتونه که برمیگرده به خودشناسیتون و رشد و توسعه فردیتون. عکس چرخ زندگی رو میذارم توی کانال تلگرام و صفحه اینستاگرام که ببینین و راحت تر توی چشم اندازتون مواردی که براتون مهم هست رو حتما لحاظ بکنین. وقتی برای خودتون چشم انداز ترسیم کردین، هدفهایی که برای خودتون میذارین رو با چشم اندازتون بسنجین تا مطمئن بشین همراستان. یعنی مثلا هدفتون شما رو نبره شرق در حالی که چشم اندازتون غربه. یه چند تا مثال میزنم بتونین تفاوت چشم انداز رو با هدف بلند مدت و کوتاه مدت و وظیفه، یعنی در واقع همون تسکامون که در طول روز انجام میدین بهتر متوجه بشین. مثلا چشم انداز شما از من آینده‌تون تو زمینه سلامتی میتونه این باشه که من میخوام در آینده از سلامتی فیزیکی و روانی بالایی برخوردار باشم و تا سالهای پایانی عمرم بدون نیاز به کمک کسی از خودم مراقبت و نگهداری کنم. خب این میشه چشم انداز من از من آینده. هدف بلند مدت من چی میشه؟ هدف بلند مدت من میتونه این باشه که یه روتین زندگی سالم برای خودم بسازم و داشته باشم تا اینکه سلامتی جسمی و روحیم از طریق تغذیه سالم و ورزش کردن عملاً تامین بشه. هدف کوتاه مدت ترم، مثلا هدف امسالم میتونه این باشه که یه ورزشی مثل دویدن یا یوگا یا هر ورزش دیگه رو به صورت روتین وارد زندگیم کنم، یعنی در واقع تبدیلشون کنم به عادت و وقتی میشکنمش در قالب کوچیک‌تر که مثلا وظیفه امروزم باشه یا کاری که باید این هفته انجام بدم، اینه که این هفته 2 روز کلاس یوگا برم یا اینکه تو خونه با دیدن ویدیوهای آموزشی تمرین یوگا کنم. میبینین چطوری قدم این هفته من رو به اهداف امسالم و بعد به اهداف بلند مدت ترم و نهایتاً به چشم اندازم میرسونه؟ حالا وقتی با 100 تا گزینه موجود برای انتخاب روبرو میشم، مثلا اینکه سیگار بکشم یا نکشم، فست فود زیاد بخورم یا نخورم، این آخر هفته با دوستام کوه برم یا اینکه تو خونه پلی استیشن بازی کنم، امروز باشگاه برم یا نرم و 100 تا گزینه دیگه، میدونم انتخاب کدومشون همراستا با چشم انداز منه. یه مثال دیگه میزنم و پرونده ترسیم چشم انداز همینجا میبندیمش. این مثال از برش حوزه حرفه و کار توی چرخ زندگیمونه. چشم انداز من میتونه این باشه که من در آینده مدیری خواهم شد که به اعضای تیمش کمک میکنه رشد و پیشرفت کنن و یه فضای دوستانه و سالم در محیط کار براشون ایجاد میکنه تا از کار کردن در کنار هم لذت ببرن. تا اینجا این شد چشم انداز، یعنی من آینده در آینده های دور. حالا هدف بلند مدت من چیه؟ برای اینکه بخوام به اون چشم انداز برسم، هدف بلند مدت من پرورش مهارت‌های راهبری در خودمه. هدف کوتاه‌تر میتونه این باشه که مثلا الان من دارم دانشگاه میرم و سال آخر لیسانس مدیریتمه. میتونه هدف کوتاه مدتم این باشه که مدرک لیسانس مدیریتمو تا پایان سال از دانشگاه فلان بگیرم و این 15 واحد درسی که این ترم برداشتم و با معدل حداقل 17 پاس کنم. و وظیفه کوتاه مدت من، یعنی کاری که باید این روزهای آینده انجام بدم یا یه هفته آینده انجام بدم، اینه که مثلا کتاب فرهنگ سازمانی رو بخونم و علاوه بر اون درباره فرهنگ سازمانی کمپانی‌های موفق سرچ کنم و یاد بگیرم. دقت کردین؟ تک تک قدم‌های کوتاه مدت من، کاری که این هفته باید انجام بدم، هدف گذاری سالانه من، هدف بلند مدتم، همه اینا همراستا با ساختن اون مدیره بود که توی چشم اندازم نوشتم.
قبل از اینکه پرونده ترسیم چشم‌انداز و نوشتن چند تا پاراگراف ویژن استیتمنت رو ببندیم، میخوام یه نکته کنکوری بگم به همه اون کسایی که الان یه حالت مستعصلی دارن و هنوز نمیدونن باید از کجا شروع کنن و یا اینکه اصلاً چی میخوان. من به کسایی که کوچشون میکنم همیشه اینو میگم هر وقت نمیدونین چی میخواین، از نوشتن چیزهایی که نمیخواید شروع کنید. اونا شما رو به سمت چیزهایی که میخواین راهنمایی میکنن. یه مثال ساده میزنم جا بیفته. مثلا اگر یه تیم رو مدیریت میکنین و در حال حاضر خودتون برای یه مدیری کار میکنین که راهبر خوبی نیست، به این فکر کنین که این مدیر فعلی شما چی داره که شما نمیخواین مثل اون باشین. مثلا قدردان نیست، چشش تلاشای شما رو نمیبینه، ارتباطاتش خیلی ضعیفه، اهمیتی به مثلا رشد و پیشرفت کاریتون نمیده یا هر چیز دیگه ای. بعدن میتونین بفهمین خودتون دوست دارین چجور مدیری باشین. خب دیگه حسابی مثال داشتیم. فکر میکنم این مسئله یه نوشتن چشم‌انداز حسابی جا افتاده باشه. پس همینجا ختم پرونده نوشتن چشم‌انداز رو اعلام میکنم. حالا میخوام براتون از اهمیت ابزارا بگم. مهم نیست که میخواید چی کار کنین، مهمه برای اون کار ابزار مناسبش رو پیدا کنین و از اون ابزار استفاده کنین. یه مثال خیلی ساده میزنم. مثلا اگه میخواین یه تنه درخت رو ببرین، شما میتونین این کار رو با یه چاقوی تیز، با یه اره معمولی، با اره برقی و همچنین با تبر هم میتونین این کار رو انجام بدین. یعنی تک تک اینا میتونن ابزار باشن برای شما. ولی تجربه درخت بریدن شما با تک تک این ابزارا متفاوته. نتیجه ممکنه فرق بکنه. چه بسا با چاقو کلا نتونین درخت رو ببرین و بیخیالش بشین. برای رشد و توسعه فردی و پروروندن مهارت‌هاتونم درست همین جوریه. باید بگردین ابزارهای مختلف رو پیدا کنین و امتحان کنین. ببینین کدومشون برای شما بهتر جواب میده. تکرار میکنم برای شما. چون لزوماً یه ابزاری که برای من یا برای خواهر برادرتون یا برای همکارتون داره جواب میده لزوماً برای شما جواب نمیده. ولی چیزی که مهمه اینه که ابزارهای مختلف رو امتحان کنین و ببینین چی برای شما جواب میده. حالا که صحبت از ترسیم چشم‌انداز هستش، وقتش رسیده بهتون یه ابزار قدرتمند به اسم ویژن بورد یا تابلوی چشم‌انداز رو معرفی کنم. خیلی ساده اگه بخوام براتون بگم، ویژن بورد یه تابلوه که شما با توجه به اون چشم‌انداز بلند مدتی که برای خودتون ترسیم کردین اونو میسازین. کافیه به اون تصویر من فرداتون فکر کنین و بعد یک سری عکس و جمله مرتبط که شما رو یاد اون هدف نهایی میندازه کنار هم قرار بدین و بزنینش روی دیوار اتاقتون یا یه جایی جلوی چشمتون که هر روز ببینینش. مثلا اگر چشم‌انداز شما یه سبک زندگی سالم توش لحاظ شده و قراره که به سلامتی جسم و روانتون بپردازه، ممکنه یه سری عکس از مجله یا اینترنت انتخاب بکنین که مربوط به تغذیه سالم باشه یا ورزش کردن یا مدیتیشن و غیره و روی یه مقوا در واقع اینا رو بچسبونین و به صورت سمبولیک روی دیوارتون قرار بدین. اگه سر بزنین به صفحه اینستاگرام هلی تاک، یه هایلایت به اسم ویژن بورد داریم که کلی بهتون ایده ساختن ویژن بورد میده.
اسپانسر این اپیزود هلی تاک اینستاچاپه. اینستاچاپ یه سرویس آنلاین چاپ عکسه و به شما این امکانو میده که از طریق وبسایتشون یا اپلیکیشنشون عکساتون رو آپلود کنین و در قالب محصولات مختلف و جذاب مثل تقویم خاطرات، کتاب عکس، پوسترهای باحال و غیره چاپ شده در سراسر ایران دریافت کنین. خوبه که بدونین اینستاچاپ عکسای شما رو ذخیره نمیکنه. یه نکته دیگه هم این که تیم پردازش و آماده سازی عکساشون خانم هستن. یعنی اگه حساسیت دارین که آقایون عکستون رو ببینن، خودشون قبلا به این مسئله فکر کردن. ولی چیزی که به نظر من اینستاچاپ رو متمایز میکنه اینه که گارانتی رضایت داره. یعنی چی؟ یعنی اینستاچاپ تمام تلاشش رو میکنه که بهترین محصول رو بهتون ارائه بده و در صورتی که سفارشتون اشکالی داشته باشه و راضی نباشین، کافیه به تیم حرفه‌ایشون اطلاع بدین تا مشکل رو برطرف بکنن. 2 خبر خوبم براتون دارم. خبر خوب اول اینه که امسال من و اینستاچاپ با همدیگه یه همکاری داشتیم و براتون چند تا محصول رو به عنوان ویژن بورد طراحی کردیم. شما علاوه بر این که میتونین این محصولات رو تهیه کنین، میتونین یه تعدادی جملات انگیزشی باحال که خود من توی ویژن بوردم دارم رو از بین گزینه‌های موجود انتخاب کنین و به ویژن بوردتون اضافه کنین. خبر خوب دومم اینه که اینستاچاپ برای شما هلی تاکیا یک کد در نظر گرفته تا 5 تومن اعتبار به عنوان هدیه دریافت کنین. کد معرف هست هلی تاک، همینطوری که اسم پادکست رو می‌نویسن. ازتون دعوت میکنم که به وبسایتشون سر بزنین و محصولاتشون رو ببینین. وبسایتشون و صفحه اینستاگرامشون رو میذارم تو توضیحات این قسمت تا راحت تر پیداشون کنین. حالا نوبت به این رسیده که صحبت‌های صدای مهمون این اپیزود یعنی فائزه رو بشنویم. فائزه از دوستای خوب منه و لطف کرده دعوت منو قبول کرده تا براتون از تجربه ساختن ویژن بورد خودش بگه. ممنونم ازت که دعوت منو قبول کردی و صدای مهمان این اپیزود شدی تا با همدیگه یکم بیشتر درباره تجربت از استفاده از ویژن بورد حرف بزنیم. سلام هلی جونم، مرسی که از من دعوت کردی که توی پادکستت باشم. خیلی خوشحالم که میتونیم اینجا با همدیگه گپ بزنیم و در خدمت شنوندگان پادکستت باشیم. مرسی عزیزم. خب فائزه، اول از همه سوالی که دارم و ممکنه که اصلا برای شنونده هم این سوال باشه اینه که چند ساله اصلا ویژن بورد رو درست میکنی؟ من نوروز امسال دومین باری بودش که ویژن بورد ساختم. منم در واقع امسال سال دومیه که به شنونده ها و مخاطبام، یعنی دارم در واقع شنونده ها و مخاطبام رو دعوت میکنم که بعد از هدف گذاری که برای سال جدید کردیم بیایم از ویژن بورد به عنوان یه ابزار خیلی قوی استفاده کنیم. حالا اگر که یکم بر ما از تجربه فردیت بگی از استفاده از این ابزار و اینکه چطوری بهت کمک کرده خیلی خوب میشه. قبل از اینکه در مورد خود ویژن بورد حرف بزنیم، شاید من بد نباشه یه خورده از قبل ترش بگم، یعنی اتفاقی که قبل از این 2 سال میافتاد که بعد بتونم تجربه‌مو نسبت به استفاده از ویژن بورد بهتون بگم. خیلی خوبه. به خاطر اینکه من همیشه آدمی بودم که مثلا سر عید حالا یا سال نو لیست هدف برای خودم مینوشتم و یا حتی مثلا برای هدف گذاری کوتاه مدت و میان مدت هم میکردم، ولی الزاماً تو ته اون بازه به همشون نمیرسیدم و یه حس سرافکندگی بیشتر بهم دست میداد تا اینکه از اون اهدافی که بهشون رسیدم مثلا حس خوبی بهم دست بده، حس سربلندی بهم دست بده. در نهایت حس خیلی خوبی نبود دیگه، میدونی نمیدونم منظورم دارم خوب بیان میکنم نه. بعد پارسال که میخواستم ویژن بورد درست کنم
و بیشترم صفحه خودت ترغیبم کرد که این کار بکنم. قبل از اینکه ویژن بورد رو درست کنم یه مطلبی که تو گذاشتی در مورد اسمارت کردن اهداف بود. اینطوری شدش که خب من لیست هدفایی که نوشته بودم و تحلیل کردم یه جورایی که ببینم اصلا برای رسیدن به اون هدفها چه قدمایی باید بردارم و نسبت به فرصتی که من مثلا توی 1 سال دارم، حالا چون این هدف گذاری 1 ساله بود، چقدر این شدنیه. خیلی واقع بینانه تر کمکم کرد که بهش نگاه کنم. واقعا فهمیدم که یک سری از این هدفها یه توی انگلیسی اصطلاح هست it sets me for failure، یعنی sets me up for failure، یعنی باعث میشه که به خاطر اینکه بیشتر از زمان خودم در از برنامه دارم میگنجونم تو لیست برنامه ها، محکوم به شکست و باعث شدش که من بتونم اولویت بندی کنم هدفامو، ببینم کدوم یکی از هدفامو خب میتونم بردارم بذارم مثلا برای سال بعد. درست. این مرحله بین هدف گذاری و ویژن بورد ساختن خیلی تاثیر بسزایی داشت. بعد برای اینکه بتونم حالا اون لیست هدفایی که باقی مونده بود و به ویژن بورد تبدیل کنم، پارسال این کارو کردم که یه هفته‌ای مثلا حالا قشنگ سمارت کرده بودم اهدافو، یه هفته‌ای بهشون فکر کردم. تو راه رفت و آمد سر کار معمولا مثلا توی اینترنت میگشتم که یه تصویری پیدا کنم که حس اون هدفو بهم بده. حالا فایزه، وسط صحبتت اینو داری میگی، من برای کسایی که الان ممکنه یه کمی گیج شده باشن که قضیه اسمارت چی بود بگم. 20 دقیقه اول اپیزود 8 درباره این تکنیک مفصل حرف زدیم. اگر که با تکنیک هوشمند کردن اهداف آشنایی ندارین، میتونین بعد از این شنیدن این اپیزود بریم 20 دقیقه اول اپیزود 8 رو گوش بدین. ببخشید پرانتز بسته شده. نه مرسی که گفتی، چون من دقیقاً خب نمیدونستم کجا رفرنس باید بدیم به این موضوع. آره خلاصه تو رفت آمد سر کار بیشتر این کار کردم که یه سری تصویرایی پیدا کردم که با اون هدفها همخونی داشت تو ذهن من و بعد آخر هفته رفتم اونا رو پرینت کردم. وسط هفته هم رفتم یه مغازه‌ای که اینجا اسمش تی جی مکسه، یه بورد خریدم از این بوردایی که میتونی باهاش با سوزن یه چیزایی بهش وصل کنی، که در نهایت هم با هم دیگه با خودت جمع شدیم اگه یاد باشه و یه روز نشستیم اون تصویرها رو بریدیم و کلاژ درست کردیم و در مورد هدفمون حرف زدیم که خیلی مزه داد، به خاطر اینکه هم باعث شد بیشتر من از حال و هوای تو بقیه دوستایی که تو اون جمع بودن با خبر بشم، همین که فهمیدیم چه هدفهای مشترکی داریم با هم دیگه. و مثلا یکیش این بودش که من گفتم میخوام بدوم، میخوام مثلا تمرین کنم که 5 کیلومتر بتونم بدوم و فهمیدم که تو هم یه همچین هدفی داری و در نهایت ما تابستون اون سال و پاییزش چندین مرتبه رفتیم و هم دویدیم و خیلی از برنامه هامون اصلا هول و هوش اون شکل گرفت. دقیقا. حالا من یه در واقع 2-3 تا دونه پست درباره این شبی که فائزه داره دربارش حرف میزنه توی صفحه اینستاگرام گذاشتم که بعد از انتشار این پست دوباره من اینا رو یه بار دیگه ریپوستشون میکنم که راحت‌تر بتونین پیداشون کنین. یه برنامه خیلی خیلی خودمونی دوره همی 4-5 نفره بود از دوستای صمیمی که نشستیم با هم دیگه، هر کدوممون این عکس‌ها رو مثلا هر کسی پرینت کرده بود به خودش عکساشو آورد و بعد تو همون 5 تا حوزه‌ای که ما اومدیم هدف گذاری کردیم، امسال که توسعه فردی بود، روابط اجتماعی و خانواده بود، حوزه سلامت بود، شغل و درآمد بود و حوزه تفریح و سرگرمی، تو این 5 تا حوزه اومدیم دونه دونه مثلا گفتیم خب حالا از اول از حوزه مثلا روابط اجتماعی و خانواده شروع کنیم. بعد مثلا فائزه گفتش اهدافش امسال چیه، دوستای دیگه‌مون گفتن که امسال اهدافشون چیه، من گفتم و بعد خب حالا یه سری چیزا مشترک بود که خیلی جالب بود و کیف کردیم و اینکه با یه مثلا اهداف همدیگه هم آشنا شدیم. همونطور که گفتی برای من خیلی روز به یاد موندنی بود واقعا و آخرش هم هر کدومون یه دونه ویژن بورد داشتیم که بر اساس همه اون صحبت‌ها و عکس‌ها درست شده بود. دقیقاً. حالا تازه تجربه پارسال به من کمک کرد که ویژن بورد امسالم هم بهتر احساس میکنم درست کنم. یعنی حالا اون حوزه هایی که در مورد صحبت کردی و منم همه هدفامو توش نوشتم، ولی خب 1-2 تا از حوزه ها از بقیه اولویت بیشتری داشت تو زندگی من پارسال. مثلا یکیش این بودش که من تصمیم گرفته بودم که کارمو تغییر بدم و یکی از اهدافم این بود که تا پایان سال قبل دیگه تکلیفم مشخص شده باشه، یعنی به مرحله بعد رفته باشم در اصل. مثلا حالا اینکه مرحله بعدش چی باشه رو نوروز پارسال نمیدونستم هنوز و خب روی این خیلی وقت گذاشتم
اینطوری بهت بگم که داشتن این ویژن بورد جلوی چشمم خیلی باعث می شد که اون زحمتایی که من دارم واسه اون موضوع میکشم، اون وقتی که براش میذارم، بهم حس دستاورد بده. یعنی بهم یادآوری کنه که اوکی من یه هدفی داشتم، الان کجای راهم و میدونستم که این یه هدف بلند مدته و از این حرفا. بعد یه هدفهای دیگه ای هم روی اون بورد داشتم، مثلا این که میخواستم والیبال ساحلی بازی کنم و 1-2 سال بود هی دلم میخواست این کار بکنم، موقعیتش پیش نیامده بود. به خودم گفتم باشه دیگه امسال من میخوام والیبال ساحلی بازی کنم. بعد تیمای والیبال ساحلی که تو شیکاگو درست می‌کردن معمولا تو بهار بسته میشد، یه لیگی داره و بعد بهار تموم شد و من دیدم که من هیچ تیمی پیدا نکردم، حالا اشکال نداره ان شاءالله سال دیگه. بعد همینطور نشسته بودم، یه روز خسته برگشته بودم از سر کار، نشسته بودم روی مبل داشتم تلویزیون نگاه می‌کردم، مثلا ساعت 6 عصر 6:30 عصر بود. یه گروپ مسیج داریم با یه سری از دوستام، یکیشون که دوستمه مسیج زد که آره ما تو فلان ساحلیم و یکی از همگروهیای دخترمون نتونسته بیاد، یه دختر کم داریم تو تیممون، هیچ کدوم از شما میتونه مثلا خودشو تا یه ربع دیگه برسونه اینجا. یه ربع دقیقاً یه ربع. بعد یعنی من خیلی خسته بودم، اومده بودم خونه، لباسم هم عوض کرده بودم، ولو رو مبل داشتم تلویزیون میدیدم. بعد این مسیجی که دیدم بهش گفتم که بدونی که اصلا بخوام فکر کنم گفتم من میام و واقعا همون لحظه اوبر سفارش دادم تا وقتی اوبر برسه مثلا در عرض 3 دقیقه من لباسم عوض شده بود و پریده بودم پایین. و بعدش که با خودم فکر کردم که چقدر این کاری که من کردم برای خودم عجیب بود. من آدمی نیستم که یهویی یه کاری رو انجام بدم و این که پا شدم یهویی بساطمو جمع کردم رفتم والیبال، اثر این بودش که من از قبل به این فکر کرده بودم، تصمیم رو تو پس زمین ذهنم گرفته بودم، زده بودمش حتی رو ویژن بوردم و اون لحظه فقط اون فرصت رو چسبیدم بهش در اصل. حالا ببین من خودم همیشه اینو میگم ویژن بورد یک کمک‌های زیادی به آدم میکنه. یکی این که باعث میشه آدم چشش باز بشه به فرصت‌هایی که همراسته با اون چیزیه که میخوان. یعنی مثلا ممکن بود این مثال الان والیبال ساحلی خودتو میخوام بگم، مثلا توی مثال والیبال ساحلی اگر که این هر روز روی یه بوردی نبودش رو دیواره، اتاقت گذاشتیش؟ کجا گذاشتی؟ من استودیو داشتم اون وسط بود. آره وسط یعنی هر روز میدیدیش، منظورم اینه. درسته؟ دقیقاً. وقتی یه جایی این مثلا این تصویرها قرار میگیره که ما هر روز میبینیمش، مثلا من خودم شخصا یه قسمتی از اتاق خوابم گذاشتم که هر روز وقتی بلند میشم باهاش روبرو بشم. خب وقتی آدم این تصویرها رو میبینه، تجربه شخصی من بهم نشون داده که به محض اینکه فرصت‌های مرتبط با اون تصویرها در زندگی ما باز میشه، انگار ما چشمون حالا میتونه ببیندشون راحت‌تر، چیزایی که فرصتایی که ممکنه قبلا نبینیم و چون از نظر ذهنی دیگه آماده ایم براش، دیگه میشه همین که تو 3 دقیقه بگی من اومدم و حاضر بشی بری. به قول خودت میگه همه فکراشو کرده بودم، تصمیماشو گرفته بودم و هر روز بوده و همین دلیل اون لحظه دیگه ایجاد فرصت تا لحظه که شما ازش استفاده کردی انقدر کوتاه شده که ممکنه تو حالتهای دیگه این اتفاق مثلا نیفته. به قول خودت میگی تعجب کردی، من اینطور نبودم، همچین آدمی نیستم که یهو بگم. آره یعنی راستشو بخوای اون لحظه بود که من به قدرت ویژن بورد پی بردم سر اون اتفاق. ولی خب کمکش خیلی فراتر از حالا این اتفاقای کوچیک بود، یعنی واقعا تأثیر داشت دیدن تک تک اون هدف‌ها جلوی چشم. میگم دیگه هم تأثیرش از این لحاظ بودش که من قبلش هدفامو تحلیل کرده بودم و لیستی که جلوی چشم بود خیلی واقعی تر بود. من حس سرافکندگی بهم دست نمیداد از اینکه بهشون نمیرسم. دوم این که با نسبت به چیزایی که یعنی نسبت به هدفایی که بهشون میرسیدم، چون باز اونا رو میدیدم جلوی چشم، هی یادآوری برام پیش می اومد که این هدف گذاشتی و بهش رسیدی و این خیلی سیکل مثبتی داشت، برعکس اون یکی که سیکل منفی و سرافکندگی داشت. این خیلی سیکل مثبتی داشت و من ترغیب میکرد که بیشتر به هدفایی که دارم پایبند بمونم.
خیلی عالی. حالا یه سوال دارم ازت. ببین خیلی وقتا برای کسایی که تا حالا شروع نکردن از یه ابزاری استفاده بکنن و حالا مثلا قدرتش رو خودشون به چشم ندیدن توی زندگیشون، این شروع کردن و دفعه اولش مقداری میتونه سخت باشه. مثلا ممکنه شک بکنن حالا اصلا ممکنه بر من جواب نده، برم الان واقعا این کار انجام بدم، برم بشم یه چیز پرینت بگیرم نگیرم. برای یه کسی که تا حالا اصلا از این ابزار استفاده نکرده یا اینکه الان مثلا دو دله که این کار انجام بده یا نه، حرف و پیشنهادی داری؟ یه چیزی که میتونم بگم اینه که یه کاری رو برای خودمون تو ذهنمون سخت نکنیم. مثلا این به من خیلی کمک میکنه. مثلا اگه یه نفر فکر کنه که وای الان خیلی سخته من برم یه بوردی بخرم که بشه روش سوزن زد یا یه سیک بگیرم که بشه روش یه چیزی چسبون. ویژن بورد میتونه به سادگی یه صفحه آچار یا 2 تا صفحه آچاری که به هم دیگه میچسبونیم و حالا روش یه چیزی میچسبونیم یا مینویسیم باشه. دقیقا. یعنی الزامی نداره که یه چیز خیلی پیچیده و فانتزی خاص فانتزی باشه. میدونی مثلا امتحانش حداقل ضرری نداره، اینطوری بگم. به جایی که حالا یه نفری روی تیکه کاغذ بشینه فقط یه لیستی بنویسه، میتونه امتحان کنه ببینه که داشتن یه سری نوشته و یا تصویر جلوی چشش به طور روزانه تأثیری میذاره یا نه. یعنی واقعا خب تجربه کردن چیز خوبیه دیگه، آدم خودش چرا بگیره این موضوع. آره. و یه سوال دیگه، این که امسال که شروع کردی برای بار دوم درست کردی، از اون اهدافی که پارسال داشتی چقدرش موند و چقدرش مثلا دیگه چیزایی بودش که از لیست در اومد؟ درصد نگرفتم، ولی حالا قبل از که به این سوال دقیق جواب بدم، یه سری هدفایی که من اول سال قبل گذاشتم بعد از اینکه یه خورده پیشرفت تو طول سال یعنی زمان گذشت، دیدم که خب من بازم الزاماً هدفمو درست تحلیل نکردم. مثلا همین هدفی که میخواستم کارمو تغییر بدم خیلی وقت منو پارسال میگرفت. بعد یه هدف دیگه ای داشتم که اون این بودش که بتونم توی پابلیک اسپیکینگمو خوب کنم. و بعد دیدم که هر دوتای اینا هم برام مهمن هم خیلی وقت گیرن، ولی اولویت این عوض کردن کاره اومده بود بالاتر. برای همین وقتی که خیلی دید دقیق تری داشت، یعنی واقع بینانه تری داشتم بهش، دیدم اشکال نداره که هدف پابلیک اسپیکینگ هم مثلا بذارم برای سال بعد. منعطفه، اینجوری باش برخورد کردی که یه چیزی نیستش که اول سال اینو ست کردی و مجبوری دیگه با این تصویر بری جلو. به مرور زمان با توجه به این که یه چیزی اولویتش میاد بالا یا اولویتش میره پایین یا حذف میشه یا یه چیزی اضافه میشه، در واقع این ویژن بورد میتونه یه ابزاری باشه که این تغییر ویژن ما رو و اون چیزایی که الان تو زندگی ما مهمن هم نشون بده. درسته؟ من دقیقاً. آره کاملا. و اتفاقی که افتاد اینه که نوروز امسال من دوباره نشستم لیست هدفامو نوشتم، باز تحلیلشون کردم ببینم واقعا چقدر شدنیه. و قبل از اینکه خود این لیست رو بنویسم لیست قبلیمو هم خوندم. بعد دیدم که خب چقدرش مونده یا چه چیزایی بودش که من پارسال فکر کردم امسال انجام میدم و اگه میرسم اونا رو امسال انجام بدم یا اینکه هنوز اولویتشون پایینه و میرم برای سال بعد. درسته. خیلی عالی. خب حالا نکته دیگه چیزی مونده که بخوای بگی جا مونده باشه؟ الان ویژن بوردمو زدم جلوی تختم، الان که دیگه اومدم توی خونه یه اتاق خوابه، زدم رو دیواری که تو اتاق خوابم جلوی تختم. هر روز صبح بیدار میشم میبینمش و خیلی وقتی که ساختمش انرژی خوبی ازش گرفتم. احساس کردم که چقدر خودمو توی اون تصویرها میبینم و کلاً یه برد خیلی خوشایندیه برام توی اتاقم. خوشحالم، خیلی خوشحالم. مرسی فائزه، ممنونم ازت که وقتتو گذاشتی و تجربه فردیتو با همون به اشتراک گذاشتی. امیدوارم که تا پایان امسال اکثر اهدافی که توی ویژن بوردت قرار گرفتن رو بهشون برسی و سال دیگه وقتی میای بشینی دوباره ارزیابی بکنی که پارسال چیا گذشت و امسال چه چیزایی بذاری، حسابی به خودت افتخار کنی. فدات بشم. مرسی، خیلی چسبید باهات حرف زدم. امیدوارم که مخاطبا و شنونده هاتم دوست داشته باشن گپی که با هم زدیم. ممنونم ازت. خداحافظ. قربونت. خداحافظ.
حالا که صحبت فائزه رو شنیدین، من میخوام تجربه فردی خودم رو هم از چندین سال ویژن بورد درست کردم بگم. درست کردن یه تابلو از چیزایی که امسال و سالهای آینده میخوام بهشون برسم به من کمک کرده که سطح انگیزم رو بالا نگه دارم. علاوه بر اینم به هم کمک کرده که به یه سری فرصت هایی که جلوی پام سبز میشن ولی در راستای اهدافم نیستن راحت تر نبگم، تا وقتی که یه فرصت مناسب و همراستا با اهدافم برام ایجاد شد بتونم بهش بله بگم. ویژن بورد یه کمک دیگه هم به من کرده. از اونجایی که زندگی بالا پایین زیاد داره، خیلی طبیعیه که ما تمرکزمون رو روی اهدافمون از دست بدیم. ویژن بورد به ذهن من تمرکز میده تا از بین سطح بالا پایینی که توی زندگیم خواهم داشت و تا الان داشتم بدونم باید حواسم به چی جمع باشه. درست کردن ویژن بورد کلی کیف میده. هر بارم که جلوش وای میستی و میبینی در راستای اهدافت قدم برداشتی بیشتر و بیشتر به خودت افتخار میکنی. خلاصه دیگه نگم که چقدر ویژن بورد رو ساختنش رو بهتون پیشنهاد میدم و امیدوارم که تجربهش بکنین و اگرم که ساختین حتما ازش عکس بگیرین و برای من بفرستین. خب میخوام با چند تا نکته کنکوری برای ساختن ویژن بورد این اپیزودو تموم کنم. یکی این که برای ساختن ویژن بوردتون وقت بذارین. چند روز به این که چشم اندازتون چیه فکر کنین، سر فرصت عکس‌ها و جمله مرتبط پیدا کنین. خلاصه اثر واکنی باهاش برخورد نکنین، به صورت خاص باهاش برخورد کنین. یه چیز دیگه که میخوام بهتون بگم اینه که موقع درست کردنش واقع بین باشین. من شدیداً با تابلوهای چشمانداز تخیلی مشکل دارم و معتقدم که نه تنها باعث انگیزه نمیشن بلکه نهایتاً هم باعث سرخوردگی میشن. پس لطفاً نرین سراغ عکس فراری قرمز و سفر به ماه و نمیدونم خونه های عجیب غریب. واقع بین باهاش برخورد کنین. نگاه کنین که خودتون الان کجا وایستادین و من آینده شما کجا میتونه باشه. یه نکته خیلی مهم در ساختن ویژن بورد یا تابلوی چشمانداز اینه که یادتون نره این تابلوی چشمانداز شماست. پس باید به دل خودتون بشینه. باید با تک تک اون عکس‌ها و نوشته هایی که توش میزنین عمیقاً ارتباط برقرار کنین. یه چیز دیگه این که اگه در ساختنش سلیقه به خرج بدین میتونه نقش تزئینی و دکوراتیو هم داشته باشه و اتاقتون رو حتی قشنگ‌تر بکنه. بعد از ساختنش و نصب کردنش هر هفته یه 15 دقیقه با خودتون و ویژن بوردتون یه جلسه بذارین. نگاهش کنین، ببینین در حال حاضر چطوری پیش رفتین. مواردی هستش که باید به این تابلو اضافه بشن، چیزی هست که بهش رسیدین و باید دیگه از این تابلو برش دارین. یه مقدارم ارزیابی عملکرد کنین. مطمئنم که نتیجه مثبتش رو میبینین. و اما مهمترین نکته، همونطور که اره یا تبر به تنهایی درخت رو نمیبره و در واقع یک آدم پشتشه که از اون ابزار داره استفاده میکنه، نهایتاً هم تابلوی چشمانداز شما به تنهایی شما رو به اهدافتون نمیرسونه، بلکه فقط به عنوان یک ابزار بهتون کمک میکنه که فعالیت هاتون رو هدفمندتر کنین، تصمیمای بهتری بگیرین، انگیزتون رو بالا نگه دارین و نهایتاً به نتیجه دلخواهتون برسین. چیزی که شنیدین اپیزود 20 پادکست هلی تاک با موضوع چشمانداز فردی بود که در اردیبهشت ماه سال 99 ضبط شده. امیدوارم که از محتوای این اپیزود لذت برده باشین و براتون مفید بوده باشه. همینجا میخوام بهتون بگم که بعد از انتشار این اپیزود یه سری محتوای مرتبط باهاش تو صفحه اینستاگرام هلی تاک میذارم و همشونو با هشتگ هلی تاک 20 HELLITALK عدد 20
میتونین پیداشون کنین. بهتون میخوام کمک بکنم که برای خودتون چشمانداز ترسیم کنین، ویژن بورد درست کنین. پس اگه دوست داشتین صفحه اینستاگرام اگه دنبال نمی‌کنین دنبالش کنین. در انتها هم میخوام از اسپانسر این اپیزود اینستاچاپ تشکر کنم و ازتون دعوت میکنم که یه سری به وبسایتشون که هست instachop.com بزنین. توی توضیحات این اپیزود وبسایتشون رو میذارم که راحت تر بتونین پیدا کنینشون و چند تا محصولی که میتونین به عنوان تابلوی چشم انداز هم ازشون استفاده کنین و ببینین. همونطور که بهتون گفتم من یه تعدادی جمله انگیزشی خوب طراحی کردم که اگه دوست داشته باشین میتونین توی ساختن ویژن بوردتون ازشون استفاده کنین. یه چند تا از اون جمله هام روی ویژن بورد خودم رو دیوار خونمون قرار داره. یادتون نره که از کد معرفتون که هست هلیتاک استفاده کنین تا 5 تومن اعتبار هدیه بگیرین. اگرم این اپیزودو دارین با تأخیر گوش میدین، مثلا 1 سال بعد از انتشار این اپیزود، هیچ اشکالی نداره. این کد محدود به زمان نیست و حتی ممکنه با گذشت زمان اون اعتباری که هدیه میدن افزایش پیدا کنه. طبق معمول همیشه مشتاقم که نظرات و پیشنهاداتتون رو از هر جایی که این اپیزودو میشنوین بخونم. اگر محتوای این اپیزود برای شما مفید بوده، ممنون میشم که با اطرافیانتون به اشتراک بگذاریدش. شاید محتواش بتونه به یه نفر یه جای دنیا کمک بکنه. ممنونم ازتون. شب و روزتون خوش.